اگه انسان بخواه به هر چیز وقت پیدا کنه میتونه. یعنی میگی که روزمره 1 ساعت بر رسامی جزا کنم؟ اما من ایتو کده نمیتونم. راستش یا دا عمقش میرم یا هم رسامی نمیتونم. یعنی میگی بهتر از هیچ رسامی نکن. او هم خوب است. خب تو موسیقی می نوازی؟ خب خیلی چرا مرا میگی؟ من از شفاخانه مرخص شدیم که من انصاف داشته باش. مرا سر احساسات نیار فاطمه نور. مرا سر احساسات نیار. کلچه را که خوش داری بخو. مادرم زنده باشه همیشه برام میگه بخو. حالا ضرور نیست بخوری. بیبی ده یک دقیقه چند تا کلچه را خوردی. ها اما تو مرا متفاوت رسامی کردی. ای دیگه چی منو میته؟ من خوی قدر مقبول نیستم. به نظر من مقبول هستی.